سلام همگی، خوش اومدید به این قسمت فشن رپ ریاکشن چنل خود. سلام، روحام هستم. سلام عزیز دل، سهراب هستم. خوش اومدید به این قسمت رفقا، ستون و عشقا. آقا خیلی درخواست داشتید که اجرای زنده دنی اسدی و عرفان پایدار عزیز ریاکشن کنید و ما هم به همین منظور به احترام همتون میخوایم این کارو انجام بدیم. آقا شما یه توضیح تکمیلی داری بدی؟ همین دیگه، عشقی. یه جای جدیده مثلا؟ آره، میگن یه ورس جدید، میگن یه ورس جدید اومده عرفان پایدار و توضیحاتشو تو خود حالا چیز میگه میده، نمیدونم. آره، و اینکه گفتن که چند تا اجرای قدیمی داره، یه دونه اجرای جدید. حالا ما ویدیو اجرا قدیمی ها رو میگیریم همینجا، ولی جدیده رو میذاریم، چون حالا نمیدونیم دقیقا جدیده کجای ویدیوه واسه همین موضوع و اون اجرا جدیده رو میذاریم، چون قدیمی ها رو که کنار هم قبلا دیدیم، یعنی در طول این سالها دیدیم هم. خب بریم بریم عزیزم. ما وقتی اومدیم اینجا دیدیم که اکثر خواننده همه یه آهنگ کاور کردن، یا آهنگ نوستالژیک، کسی که باش خاطره دارن رو کاور کردن. ما چون خودم حالا نسل اول رپیم، آهنگ نوستالژیک رپ وجود نداشت که باید کاور بکنم آهنگ کسی دیگر. بعد با دنی صحبت کردم که چیکار کنیم چیکار نکنیم و یه کاری کردم که تو همین سفرم اتفاق افتاد، یه ذره کم خوابیدیم سرش، امیدوارم که حفظ شده باشیم و اینا. ولی آهنگی ساختیم و گفتیم چه آهنگی که بهتر از اینکه من و دنی باش خیلی خاطره داریم، هم فکر کنم تک تک ایرانی خیلی باش خاطره دارن و همین که خواننده‌ش هم امشب حضور دارن اینجا. خوبه خواننده‌ش هم خلاصه که امیدوارم بهتون بشه، یعنی این دوستانیزان روستش کردیم. آینه میخواد پاپ بخونه؟ آساری گفتی اگه یه روز بری ما هم رفتیم، میخوای بیای خونه ولی فلانی برگشتی، چون که همه پولا رو ما پشت سر شکستیم، چون که قولو دادیم خفه نشیم نشیم تسلیم. هنوز میخونم از خاطره ها هرچی میگم، جا داره باز به یاد اون خوابای ناز. نپرسیدن اینا حالای ما، دیروز ما، حالای ما، فقط چیدم پالای ما. آره جستیم دور دنیا ما با بالای باز، آره حس و صدامونه تنها کالای ما. میگه جستیم دور دنیا با بالهای باز، اگه اشتباه نکنم بازو بیش مقام. نپرسیدن اینا حالای ما، دیروز ما، حالای ما، فقط چی نپرسیدن حالای ما، حال ما ها و حال و حالای ما، دیروز ما، حالای ما. پالای ما نپرسیدن اینا حالای ما، دیروز ما، حالای ما، فقط چیدن پالای ما. آره جستیم دور دنیا ما با پالای باز، آره حس و صدامونه تنها کالای ما. از ته دل اومده این صدا و این کارا و امید داری بشینه به دل شما کارای ما. با اینکه آرزو بکنم ایران اجرا، الان نمیذارم آخر این انشا الله. از آزادی میخونم من امسال، هر سال آزاده میمونم تا تش امزا فردا. من موام سیخ شد، چرا؟ خیلی حماسی دور شد یه او بازو بگی شما اقا امسا فردا، اگه یه روش نمیذارم آخر این انشا الله. از آزادی میخونم من امسا، هر سال آزاده میمونم تا تش امسا فردا. اگه یه روز میلوم تو تو گوش من صدا کنه، دوباره باز غمت بیان اسدی معجزه میکنه با انگشتاش. آره از دیدگاه من این پاپه، این پاپا هستم، این پاپا هست، این پاپا هست. آره خب فرامرز یا نه پاپی که تلفیق شده با نه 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 این پاپ فرامرز، پاپ مثلا این ترک، مثلا آها این ترک خرچنگ های مردابی فهمیدم داریم اینجا، مرد تنهای شب،
خب اینا پاپه به نظر من. خب من منتقد کل پاپ مثلا شاید نباشم خب، ولی پاپ من چند تو پلی لیست مهراد جم و این چی پسر هست این اکنی اولی رو گفتی دلم میخوام بزنم دومی رو نگویدی محسن ابراهیم زده ما من شاید دارم اونو من از یه طریق دیگه میشناسم اصلا ترکاشو نمیشناسم. خب کیو؟ اون کیه دومیه کیه اولیه که گفتی و بابا همین پسر عینکای گرد زده مد شده همش از تقصیر همینه دیگه. عینکای رنگی رنگی هست زرد و قرمز کی محسن اکبری؟ محسن ابراهیم زاده فکر کنم محسن ابراهیمی؟ نمیدونم نه سلیقه خدایی. خب من نیستم پاپ این بر پاپ از یه تایمی به بعد من نیستم حقیقتا خدایش اینا بالا خیلی نه که مثلا هر روز گوش بدم آره نه که هر روز گوش بدم ولی گوش میدی حال میکنی خدا وکیلی چیزی نیست که دستایی بذار کلشه دوباره گوش خب بذار بریم تا آخر حد دقیقا در اینجا ستارش آمود بالا آره ما هایون مسدی دیدی ریورب خود رفت زیر اشکارم نداره یه مقدار اجرای زنده است هم یه مقدار زیادی خیسته ولی ریوربش زیادی خیس بود. خب چیز دیگه آره وتش زیاد بود. میکس مستر اونجوری نیست. نه نه اجرا زنده نه برای اجرا زنده واقعا خفن بود. برو بریم آقا یه بار دیگه بریم گوش بدیم بچه ها دارن اینجا تک تک ایرانی خیلی باش خاطره دارن و همین که بعد یه چیز متوجه شدیم بچه ها این که سی اصلا تیکه جدیدش اینجا بود. آره آها آره بچه ها زیاد آره یه چیز متوجه شدیم این که حرف دل خیلی ها رو زد حرف دل خودش رو فقط نیامد بزنه و اینکه گفت با اینکه خیلی آرزوم اینه که مثلا ایران اجرا داشته باشه اما الان فرماز ارسلانی که اونجا نشسته آیا دلش نمیخواد؟ چرا؟ طرفدار نداره؟ چرا؟ این چیده؟ حرف دل خیلی ها رو زد اونجا واسه همین ولی چه باحال نکن قدم هایی با چه عقاید و سن و اینو میخواستم بگم نشستن دارن اجرای دهنی رو افالو میدن خیلی دست میذارن براشون بعد خوبه این به آدم یه حس جالبی دست یه حس بالانس بودن رو بهت میده که آره. تو بالاخره رپم جاش رو پیدا داره میکنه میتونی راحت باشی آره الان مثلا میخوام چی مثلا میخوای بری پیش مثلا شوهر خالت مثلا بگی تو چی کار داری میکنی چند ساله مثلا چی کار میکنی چند ساله کلا میذاری از این کلا مثلا چی مثلا بهش بگی که رپ میخونم و اون چه میگه بهت؟ آه بیا بیا آها سفره رو بریم در سفره یه خب رب کن آه مسخره اینجوری مسخره کردن خب اینجوری میخونی؟ اومدم رفتم فلانم شمالی هم فلانم. هستی میگه شمالی هم هستی میگه اینجوری میخونی یه دو خط برای ما هم بخون نه دیگه و خب این داستانه ولی این جالبه خیلی به نه بگم فقط شمالی ها اینجا نه کلن رپ توی ایران تحت فشار برای جوان ها یعنی اصلا تو نمیتونی هیچ جا بگی من رپ گوش میکنم اگه به هر همین جوان ها همین بازدار اونجوری بازدار داری هر که میزنن همون اینجا آره جوان ها همین رپ مپ گوش میکنم دوره ای که مغزشون خرابه الان برو بهشون بگو یه هزار تومانی تو جیبت هست ندارن آقا تو چی کار داری بابا موسیقی که گوش میده چرا تو پول تو جیبش داره اینه اینه مثلا فلانی مثلا ماشین دوست داره بپرس از چه ربطی داره اون ماشین اسپورت دوست داره علاقه اش داره آقا من دوست دارم ماشینم هم همیشه تمیز باشه پایین باشه مثلا یه مقدار ارتفاع آره. یا رینگی داشته باشه یارو میگه که نه ماشین حتما باید ارتفاعش بالا باشه کالپاق بذار واقعا من و سهراب توش یه دونه این چشم نظره هم آویزون کن بله فهم من و سهراب و دالی موقعی که شروع کردیم با یه دو سه تا از بچه های دیگه حالا نمیشناسین اکثرا
اون موقع شهر ما خیلی محدود بود. اینو فکر کنم تایمش نرسه دوباره گوش کنیم، بعد ویدیو دوباره ببینیم اگه. آره آره چیز نیست. خیلی محدود است. محدودتر بود اون موقع، بعد ما سنمون کمتر بود. الان شهر کسی نمیتونه تو زندگی میکنیم یک شهر کاملا مذهبیه. آره. یعنی خیلی سخته. حتی جووناش هم مسخرت میکنن اگه بگی من سبک کارم اینه، من علاقه، من استعدادم تو اینه، مسخرت میکنن، میگن بیا بریم فلان جا فلان کار بکنیم. خب بعد ما به طرز حتی کلاه گذاشتن رو سرمون اون موقع دستانه نشد گیر داده میشد. مثال من خب یه گوشی خریده بودم، خیلی ببین چقدر محدوده، HTC 44. نه دارم میگوشن ماشین حسابه، این چرا کجیه، چرا شکسته است؟ یه انحنا داشت. HTC 44 خیلی خوشگله، نه اگه داشتین یا دیدین. یه انحنا بالی داره، بعد کیبورد داره، خیلی باله. این صفحش اینجوری میاد جلو چشت، اینجوری تایپ می‌کنی صفحش جلو چشته. ببین چرا کجه، ماشین حساب خریدی؟ همه چی، یعنی ببین همه چی زیر ذره‌بی میره، خیلی بده این قضیه. مثلا کلاه سارا الان میبینی اینجوریه، منم کلاه اکثرا نقاب پشته. کلاه خریدید سایبوندار، از سایبونش استفاده نمیکنه، پشتمو داره سایه میده. خب چی اصلا میره چی دارم میگه، از این مدلش اینجوریه، این مسخره میشد. چرا صافه، این مثلا اینجوری نیست، چرا صاف چشام مشکل داره. تو آفتاب که میرم یه چند دقیقه اصلا نمیبینم هیچ جا رو اصلا. بعد اون زمان فکت آره الان که واقعا مثال، نه نه واقعیه، الان که باز اوکی شده چشام. اون تو بازه نوجوانی خیلی این اتفاق می اومدم توی، مثلا از خونه می اومدم بیرون، تو خونه روشن افتاد می اومدم بیرون، نور آفتاب اشک می اومد از چشام وقتی نور آفتاب میخورد تو چشام. مجبور بودم به تجویز دکتر عینک دودی بذارم، عینک متوجه آفتاب. می خندیدن به هم، مثلا یک بچه 15-16 ساله با عینک دودی میرفت سوپرمارکت وسیله میگم نمیتونم تو خیابون اونجوری برم، چه با همه چی توضیح داد، توضیح بدی قشنگ، واقعا با همه چی توضیح داد حاجی. من یه چیز یه آقا من الان این دستم رو میبینیم بچه ها، این دست راست راستمه، ساعت روشه. خب برای این من به هر نفر جنگید. به هر نفر نیم ساعت الا یک ساعت توضیح دادم. تو فکر می‌کنی خیلی کولی مثلا این ور گذاشتی، حاجی کول چیه، من اصلا اون ور بذارم راه نمیتونم برم، من اصلا تعادل بدنم به هم می‌ریزه. آقا اصلا این دست نمیتونم بذارم، من دوست دارم این دستم بذارم، اصلا دوستم دو ساعت بذارم، یکی راست یکی چپ. اصلا تو چی کار به من داری بابا؟ خود کاسیو ساعتای آره خود کاسیو ساعتای جی شاکش یه مدل داره اصلا برای این دسته، اصلا چیزاش اومده این ور، اکونومیه چی میگه، این چیزش فرق میکنه، این دکمه‌اش این سمته که تو اینجوری میگفتم، میگفتن دکمه‌اش اون ورچ جوری تنظیم میکنه. میگم حاجی هست، من حالا اونو نتونستم مثال بگیرم برای خودم تو ایران نیومده یا گرونه، من نمیتونم اون ور بذارم. آقا اینم باید توضیح بدم، نمیخوام بگم کولم فلانم متفاوتم، نه حاجی من حال میکنم، اصلا دوست دارم. همسایه بغلی تولد میگیره، اون سر همسایه، اون سر کوچه، ته کوچه. تو بودی دیگه جشن مامور، جشن خدمت رفتن قبل خدمت من. آره. بودی دیگه، دیدی چه داستانی همسایه‌ها کرده بودن. حسش یه چیزی گفت، یه اسمی میگفتیم چه پارتی. خیلی خوب بریم جلسه. دقا همه تون گم، مرسی از اونایی که تا اینجا این ویدیو رو ندیدن، یه مقدار دلمون پر بود، یه سری چیزایی که یه سری در دل ها از دستشون در رفت. خیلی خوب، مرسی که تا اینجا برنامه با ما همراه بودید. همه تون گم، سابسکرایب لایک و کامنت فراموش نشه. آدرس پیج دوم بلاکنگ توی دیسکریپشن هست، ویدیو جدید گذاشتیم اونجا ببینید حتما. میذاریم چی گذاشتیم؟ آه از محمد لید، از محمد بچه. آه فان ریاکت ها، فان ریاکت ها از این به بعد اون پیجه. خب فان ریاکت چون فانه، اون بر فانه، اون بر کلا بیا بترکی اخن. آره بعد هنوز خیلی چیزا بوم تو راه. ببین اتفاقا میره یه فعالیتمون شروع میشه تو اون پیج. آره خیلی خب، مرسی که ما همراه بودید، خیلی دوستتون داریم، جاتون تو قلبمون. یالی با دوستتون.